إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اما بعد، بینندگان عزیز محترم، عرض ادب و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه فتاوا با شما هستم که در این برنامه به سوالات مطرح شده و رسیده شده از طرف شما بینندگان عزیز محترم پاسخ داده خواهد شد. شما سوالات شرعی خودتون رو میتونید با ایمیل هایی که زیرنویس خواهد شد و دستاندرکاران ما ان شاء الله این رو زیرنویس خواهند کرد میتونید ارسال بدارید تا در برنامه بعدی ما به پاسخ به آن بپردازیم. سوالاتی که هم اکنون در دست بنده قرار داره و از اولین سوالی که ما میتونیم برنامه‌مون رو شروع کنیم اینه که بیننده سوالش رو به این صورت مطرح کرده که ما فکر کنم به صورت خیلی خلاصه هفته گذشته در برنامه اخیر از اونجایی که وقت کم بود زیاد بهش نپرداختیم، فقط بهش اشاره کردیم تا اینکه ما حق این سوال رو معذرت میخوام علی کل حال ادا کرده باشیم. اجازه میخوام از شما بینندگان محترم که باز بهش بپردازیم، بهش اشاره کنیم، ببینم منظورشون چی هست و انشالله جوابشون رو دریافت بدارن. ایشون میفرمایند که ظاهرا خواهری است که شوهرم وفات کرده و فرزندانی دارم که حق سرپرستی یا حضانه رو به من واگذار شده و من قصد سفر دارم به شهر خودم. آیا اهل شوهرم و خویشاوندان پدریشون ایشون میتونن این رو از من بگیرند یا نه؟ آیا حق این به من داده نشده؟ خب بله دیگه. ایشون ظاهرا حالا همسرشون از دست دادن، خدا رحمتشون کنه، فرزندانی دارن که حالا این فرزندان طبعا که بهش اشاره خواهیم کرد عهده سرپرستی اونها به عهده مادرشون هست و ایشون قصد سفر دارن که بخوان بچه ها رو با خودشون ببرن. ظاهرا چون که اشارهش فرمودن در سالشون پدر و مادرشون در شهر دیگه دارن زندگی میکنن، ایشون میخوان برگردن به شهر پدریشون و اونجا زندگی کنن، ادامه زندگی بدن، میخوان بچه‌هاشون رو با خودشون ببرن. آیا این میتونه این کارو بکنه یا نه؟ یا اینکه عموها و اینا میتونن فرزند رو ازش بگیرن یا نه؟ سوالشون درباره اینه. ببینید، سرپرستی حضانت طبعا شریعت به این امر اشاره کرده و خداوند حتی در قرآن بهش اشاره فرموده که بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم والوالدات یرضعن اولادهن حولین کاملین لمن اراد ان یتم الرضاعه وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف وعلى الوارث مثل ذلك لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده. وعلى حالا قرآن به هر حال به این امر اشاره فرموده. اولا حق شیر دهنده مادر که تا چه حد میتونه شیر بده یا زمان شیرخوردگی تا چه حد هست که تا 2 سال گفته شده و احکام هایی در این باره هست که قبلا هم بهش اشاره کردیم من جمله شیرخوارگی و اینا. و الان موضوع حق حضانت هست یا حق سرپرستی هست، بعد که طبعا والدین در مرحله اول قرار دارند که پدر و مادر هستن که این عهده‌دار هستن. بعد از وفات پدر این مادره که میخواد این کارو بکنه و منظور از اون سرپرستی و منظور از حضانه چیست؟ منظور همون تحت حمایت داشتن و دفاع از حقوقشون کردن و به تعلیم و تربیت اونها پرداختن. همه اینها چی هست؟ همه از جزء حقوقی است که از آن فرزند هست به عهده حالا کسی که بهتر میتونه این حقوق را رعایت کنه و کسی که بیشتر یا میتونه این عهده‌دار بشه و عزیزتر هست براش طبعا مادر هست و پدر و مادر هستن که این قدر این فرزندان رو میدونن و براشون مهم هستن. اینجاست که بعد از پدرم این واگذار شده بشه به مادر. یکی میاد پیش رسول الله صلی الله علیه و آله میفرماید که رسول الله من شوهرم فوت کرده، چه کسی مستحق تر از به فرزند؟ رسول میفرماید که انت احق بهم، شما مادام تنکحی، البته میگه شما
مستحق ترید که به هر حال سرپرستی اینها رو بر عهده داشته باشین تا زمانی که ازدواج نکردید، که داره شروطی رو بهش اشاره میکنه. و این شرط بیانگر اینی که هرگاه احساس بشه که مصلحت فرزندان و حمایتشون کم بشه و مصلحتشون در خطر بیفته، اینجاست که حق حضانه و به هر حال سرپرستی اون فرد ساقط میشه. شما فکر کنید اگر کسی به عنوان مثال در زمان ما، حالا ایشون روی آوردن به مواد مخدر و اینها، و این شخص طبیعتاً نمیتونه یک سرپرست خوبی باشه برای ایتام. پس اینجاست که قبل از که وفات کنه اصلا این حق ازش ساقط میشه، این حق ازش گرفته میشه، این حق رو واگذار میشه به کسی که بتون این حق رو به نحو احسن ادا کنه. پس پدر یا مادری که اهل فسق باشن، اهل فجور باشن، خمار باشن، حالا این که دودی باشن و دود استعمال کنن، اینها توانایی این رو ندارن و حق این رو ندارن که این بچه رو زیر دست داشته باشن و نمیتونن از حق این دفاع کنن. هر اموالی که بخواد بهشون برسه که صرف کنن به این بچه ها، طبعا اینجا چیه؟ صرف خودشون میکنن، زیرا که خودشون دیگه ضرورت براشون ایجاب میشه. یک امری که ما میبایستی بهش اشاره کرد و بهش پرداخت اینه که این حق حضانگی، این بچه که حالان در سن طفولت هستن و فکر به سن بلوغت نرسیدن، نبایستی دست آویز قرار بگیرن برای یکی از حالا این سرپرستان که بخواد به طرف دیگه ظلم کنه. فکر کنید که حالا پدر و مادر از همدیگه جدا شدن، کسی میخواد این به هر حال پدر میخواد این رو زیر دست خودش قرار بده و عهده‌دارش بشه و مادرم اینو میخواد. بعضی موقع میخواد، حالا پدر میخواد برای اینکه یه ضربه بزنه به مادر که ازش جدا شده، یعنی که به از هم جدا شدن، چه شرط‌هایی میذاره، شروط‌هایی میذاره که مادر نتونه ازش به هر حال از پسش بر بیاد و بخواد اون بچه‌ها رو بگیره. و همچنین بعضی موقع فشارهایی به مادر میاره که اگر شما بخواید بچه رو به هر حال واگذار کنید، یعنی نذارید پیش من باشه، واگذار نکنید به من مثلا به عنوان مثال از این حق شما محروم میکنم، این چیز رو به شما نمیدم، این حقوق مال شماست بهت پس نمیدم، و میخواد زیر فشارش قرار بده که به هر حال این حق رو ازش بگیره. یا اینکه مادر برعکس میخواد بگه که اگر شما بچه رو به من نمیدی من فلان میکنم. ببینید بچه رو دست آویز قرار دادن برای این که حالا شما بتونید اون فرد بتونه ظلم کنه به طرف دیگه، این حرامه، این جایز نیست، این شرعاً جایز نیست. باز مسئله که باش حتما بهش اشاره کرد. ببینید لا تضار والدتون بولدها ولا مولود له بولده، هیچ ضرری نباید حاصل بشه به مادر، نباید برسه به مادر از طرف، یعنی به سبب بچه، و همچنین پدر نباید بهش این ضرر بهش وارد بشه و این چیه؟ این حرامه. پس بدون شک حق حضانه حق مادر هست و اتفاق علما بر این هست. واجب اینه که بعد از پدر طبعا این واگذار بشه به مادر و حق شرعی اون به حساب میاد. و اون چیزی که قبلا بهش اشاره کردم، در اصل مصلحت فرزند هست. ببینم بچه در کدوم منزل و در سرپرستی کدوم شخص به صلاح اون هست، به آینده اون بهتر میرسن، آینده اون بیشتر به هر حال روشن‌تر خواهد بود. این مراعات میشه. این اصل هست که حالا دادگاه، حاکم، هر کسی هست، هیئت فتاوا این رو به هر حال یه مد نظر قرار میدن تا اینکه بتونن بر اساس اون چیه حکم کنند. اشاره هست که در حدیث رسول الله میفرماید که انت احق به ما لم تنکحی، شما به مادر میگه شما مستحق ترین به فرزندان تا زمانی که ازدواج نکردین. این یک شرط قرار بده که ببینید هر اون چیزی که این مصلحت رو به خطر میندازه و انسان احساس میکنه که مصلحت بچه ها در اون نباشه، حالا دیگه میبایستی ازش بگذره اون طرف. ببین زن تا زمانی که شوهر نکرده حق با اونه که بچه ها پیش خودش باشه، سرپرستیشون خودشون ادا کنه و زیر نظرش باشه و به حالا امور و رعایت ایشون بپردازه. اما اگر ازدواج کرد، از اونجایی که این احساس میشه که به هر حال خانم داره میخواد برسه به همسرش دیگه، حق همسری ادا کنه
و یا اینکه این بچه سبب بشه که حق اون فرد ضایع بشه یا اون فرد بخواد به هر حال ظلم کنه به این بچه ها. اینجاست که از هر جهت احتمال داره. پس اینجاست که این حق از مادر چیه ساقط میشه، هرچند که محبت مادری بهش اجازه نمیده، راضی نمیشه به هر حال بعد دست از بچه ها برداره. اما ببین از اونجایی که مستقبل این بچه ها احتمال داره که به خطر بیفته، اینجاست که حق حضانت از مادر به کسی دیگه واگذار میشه، مگر اینکه حالا تصالحی به وجود بیاد و به هر حال اولیاء ایتام متوجه بشن که نه اون فرد شوهر اون خانم به عنوان مثال ظلم نمیکنه، یعنی اونها راضی بشن که این حق رو هنوز برای مادر چی بمونه و داشته باشه و بهش واگذار کنن. در اینجا مانعی نداره. و الا این شرط که مالم تنکحی داره اینو بیان میکنه که اگر احساس بشه حق فرزندان رعایت نشه که کسی دیگر هست که میبایستی اون رو به هر حال سرپرستی به شخص دیگه داده بشه. معمولا اولیایی که مستحقن بر حضانه بر سرپرستی بچه طبعا مادر هست، سپس حالا معمولا بر حسب میراث یا عصبه میراث پدر بزرگ هست و عموها هستن و برادران هستن یا اینها هستن که حالا یکی بعد از دیگری اولویت دارن در سرپرستی و حضانت بچه. اما سوالی که ایشون فرمودن من میخوام سفر کنم و آیا میتونم بچه را با خودم ببرم، بدون شک ایشون هنگام نقل و مکان بازم این حق براش ثابت است تا زمانی که چنانچه عرض شد مصلحت بچه ها در این باشه، مصلحت فرزندان به خطر نیفته. تا زمانی که ازدواج نکرده بگیم در ظاهر اینه که این خانم میتونه بچه ها رو با خودش ببره و حقم داره که با خودش ببره و کسی هم نمیتونه حق ازش سلب کنه. پس شما میتونید خواهر عزیزم که این بچه ها را با خودتون ببرید، ولو زندگی کنید در شهر دیگه مانعی ایجاد نمیکنه و کسی حق نداره، قانونا اینا نمیتونن این رو از ایشون سلب کنند. سوالی که میتونه سال بعدی بپردازیم اینه که روز 10 ذوالحجه بعد از رمی جمرات و حلق رفتیم برای طواف افاضه و طواف رکن یعنی، ولی در هنگام شروع طواف من یادم نمیاد که نیت کرده باشم یا نیتی نکردم برای طواف، این طواف واجب هست مثلا. آیا حج من درست هست یا اینکه کفاره به من باید بپردازم، به من تعلق میگیره؟ بله. نه، اولا جواب کوتاه بخوایم بدیم این که نه، حج شما درست هست و صحیح هست و اون روز طواف که به انجام داده میشه و بعد از اینها خصوصا برای حاج این طواف حج به حساب میاد و طواف افاضه هست، طواف رکن هست و نیت هم مستقلانه وجود نداره. ببینید ما عبادات به چند نوع داریم. یک عباداتی هست که به طور کلی دارای ارکانهایی هستند، دارای حالا اجزایی هستند مانند حج. ببینید خود حج که چند روز طول میکشه احرام داره، یعنی نیت ورود به عبادت رکن هست، وقوف به عرفه داره که باز هم رکنه، به هر حال مزدلفه و منا هستن که میگیم حالا به هر حال واجب هست که انسان به هر حال این کار اعمال رو انجام میدن. رمی جمرات هست، قربانی هست و همچنین طواف افاضه هست که اشاره فرمودن رکن هست و طواف سعی هست. به هر حال عبادات هایی داره که مجزا هستند. خب یعنی بعضی موقع در یه روز دیگه و مثلا وقوف به عرفه در روز 9 هست و طواف افاضه که ایشون فرمودن روز 10 هست و طبعا اینها روزهاش مختلفه و از همدیگه مجزا هستند. اینجاست که حکم اینها انشاءالله بعد یک میان برنامه‌ای که با هم خواهیم دید برمیگردیم و به هر حال توضیحاتش رو بیشتر از این انشاءالله در خدمتتون خواهم بود در تعدادش. لا اله الا الله، لا اله الا الله. با سلام مجدد خدمت شما بینندگان عزیز و محترم. بله، چنانچه خدمتتون عرض شد یک عبادت کلی فکر کنید به عنوان مثال حج
دارای ارکانهای مختلف و در زمانهای مختلف و حتی شاید و همچنین در مکانهای مختلف داره صورت میپذیره. اینجاست که آیا چنانچه سوال برای این بیننده ما و برای این حاج پیش اومده، هر کدوم از اینا نیت منفصلانه داره؟ و در این باره باید خدمتتون عرض کنم که نه، ببینید اون نیتی که لازم هست همون نیت کلی هست، نیت فعل عبادت. وقتی گفتیم کسی بگه که من نیت به حج آوردم، یعنی که تمام افعال حج رو میخواد انجام بده دیگه، واجبش هست که انجام بده، از رکن و واجبات و حتی سنت ها سعی میکنه که چیه مراعات کنه. معناش این نیست که میخواد جزئی رو انجام بده، جزئی رو بذاره و بعد یا اینکه حالا الغا کنه برگرده بهش که نیت مجدد لازم داشته باشه. نه خیر، چنین چیزی نیست، بلکه همون نیت ورود به عبادت، یعنی این که میخوام قصدش اینه که از همون روز که وارد این عبادت شده، در اصل عملا معناش اینه که ایشون این نیت اتمام عبادت دارن تا آخرین لحظات، تا آخرین افعال این عبادت. حتی نماز هم در نظر بگیرید، زمانی که شما نیت تکبیرات الاحرام رو کردین و تکبیرات الاحرام رو ادا کردین و گفتین، دیگه معناش اینه که شما ببینید حالا بچه‌تون صداتون بزنه، کسی در بزنه، تلفن صدا بزنه، زنگ بزنه یا اینکه زنگ منزل به صدا در بیاد، به هر حال شما جوابگوی اینها نیستین، زیرا که شما الان وارد یک عبادت شدین و قصدتون اتمام این عبادته. خب پس این نیت معمولاً معیت داره، همراه شما هست، شما این نیت رو دارین تا آخرین عبادت. اینطور نیست که شما الان برای رکوع کردن در پیش خودتون در قلبتون به صورت مخفیانه به هر حال نیت داشتین که میخوام رکوع کنم، من میخوام سجده کنم. نه خیر، چنین چیزی نیست، کسی هم چنین چیزی نگفته. فکر نکنم هیچ عالمی تا این حد این رو بیان کرده. به هر حال جمهور 90% علما برای اینکه نیت همون نیت شروع عبادت، اون رکن هست، اون واجب هست، اون فرض هست و دیگه عبادت های دیگه نیتی لازم نداره، نیت مستقل نداره. پس این که شما طواف کردین در اون روز دهم و اصلا از صحرای منی اومدین برای بیت الله الحرام، معنیش اینه که شما میخواید رکن رو به جا بیارید، این همون نیته. وقتی شما حرکت کردین از منی برای طواف کردن، برای طواف چی؟ طواف حج دیگه، تا اینکه تحلل به حاصل بشه. شما رمی کردین، به عنوان مثال مثلا حالا شما حلق هم به جا آوردین، قربانی هم کردین، الان اومدید برای طواف دیگه، طواف بیت الله الحرام برای کعبه. این معنیش اینه که میخواد شما الان میخواید عبادت رو به اتمام برسونید، نیت دارین. پس شما گفتنش یا حالا متذکر شدنش هنگام فعل و انجام این عبادت یعنی طواف، این دیگه لازم نیست و لازم نبوده. پس طواف شما درست هست، صحیح هست و عبادت شما درست هست و انسان نباید خودشو مشغول این مسائل کنه. ببینید بعضی موقع انسان در یک عبادتی که داره انجام میده یقین داره که این فرض به جا نیاورده، یقین داره، پس در این صورت حتما میبایستی این فعل رو این واجب رو ادا کنه، این واجب رو به جا بیاره. خب به عنوان مثال در نماز کسی مطمئن بشه که یک سجده بیشتر نکرده، بعد بلند شده و در رکعت بعدیش یادش اومده که ایشون یک سجده نکردن، حالا اگر فاصله گرفته و بلند شده و وارد قیام شده و اینا طول کشیده، طبعا اون رکعت به حساب نمیاد، در نمازش یه رکعت دیگه انجام میده، ببین محسوب نمیشه براش. اگر انسان شک کنه، یقین نداشته باشه اما شک کنه که من این فعل رو انجام دادم یا انجام ندادم، این انسان اگر در نماز باشه، در عبادت باشه، در حین ادای یک فعل یک عبادت باشه، طبعا اینجا حکم برای میکنه خیلی خوب من انجام ندادم، حالا دیگه انجام میده ولو اضافی باشه. فکر کنید که کسی معمولا پیش میاد زیاد برای افراد که نماز میخونن که حالا این رکعت سوم هست یا رکعت چهارمه، به عنوان مثال شیطان دیگه به هر حال آرام نداره تا اینکه بخواد شما رو از عبادت دور کنه، اینکه وسوسه ایجاد کنه برای من و شما، میخواد شما رو مشغول کنه به هر حال از اون خشوع و خضوع و حضور قلب چیکار کنه وا داره. اینجاست که این وسوسه در درونت ایجاد میکنه، این تشویش در اذهان من و شما داره چیه به وجود میاره، این رکعت سوم هست یا چهارمه. اینجاست که چون ما در عبادت هستیم و این شک پیش اومده میگیم نه سومه، تموم شد، یه رکعت انجام میدیم ولو پنجم باشه،
آخرش هم سجده سهو داره. پس هر عبادتی که شما تا زمانی که به هر حال به اتمام نرسوندین و در اون فعل دارین انجام در هستین در اون فعل، اگر شک کنین شما چی یقین بر اینه که خب انجام ندادین باید انجام بدید، چیزی هم نداره، نمازتون هم درسته، عبادت هم درسته و گناهی هم ندارین. به هر حال انسان به دست خود انسان نیست خیر، درسته. اما بعضی موقع نه، بعضی موقع انسان فعل رو انجام داده و تموم کرده، مدتی هم ازش گذشته، بعدها میاد به هر حال به سراغش که آقا من این فعل رو درست انجام دادم، کامل انجام دادم. زمانی که وضو گرفتم برای نماز ظهر، مثلا برای نماز فجر امروز یا ظهر امروز، من پاهم رو درست شستم، پای چپم تموم کردم یا نکردم، یعنی به هر حال تلفن اومد برام مشغولم کرد، نمیدونم. ببینید این بهش اعتبار داده نمیشه به هیچ عنوان. کسی این حق نداره به هر حال خودش مشغول همچون تخیلاتی کنه و همچون اوهامی و بخواد مشغول این باشه. و زیرا اگه قرار شده شما به این بپردازین، دیگه ای پشت سر هم چیه بیشتر میشه در تمام امور زندگیتون، حتی در تمام عبادات. چیه که من این کار کردم یا نکردم، اصلا بیماری همون بیماری وسواس به قول خودمون به وجود میاد و سراغ انسان میاد و انسان رو از عبادت و از زندگی چیه باز میداره. پس اصلا شرعاً جایز نیست که انسان به یک مسئله‌ای که گذشته و انجام داده شده و تمام شده حالا بخواد حالا بررسی کنه که ببینم آیا من این فعل رو درست انجام دادم درست انجام ندادم، آیا کامل بوده یا کامل نبوده. رفع القلم، این دیگه تمام شد، نوشته شده و حالا دیگه مهر شده و رفته، دیگه حق نداره کسی، مگر کسی که یقین شما حاصل کنید که بله من وضو نداشتم، مطمئنم وضو اشتباها نماز ظهر رو خوندم، من وضو نداشتم، حالا گذشته و شاید یه روزم بگذره، شاید حالا شما گناهی ندارید که بدون وضو خوندید، اما قضاش لازم هست فقط. اما اینکه حالا من انجام دادم یا این مسئله یقین هست، شک نیست دیگه اینجا. اما اینکه شما شک کنید این انجام دادین انجام ندادین، شما حق ندارین بهش بپردازین اگر خارج از عبادت هست، اگر بیرون از عبادته. ببینید همچنان که علما گفتن که خیلی چند اموری که انسان نباید بهش اعتبار داد در شک و تردیدی که داره. یکی از اینا بعد از فراغت عبادت هست و کسی که اصلا بیمار هست، بگیم هر کسی در هر مسئله کوچیکی داره شک میکنه، اینم برای علاج این بیماریش نبایستی چیه به عبادت برگرده و نباید به هر حال بیشتر از اون چیزی که لازم هست انجام بده. به هر حال ایشون کارشون درست هست، عبادتشون درسته و حق نداره به هر حال برگرده تا اینکه چیه در خوب بشه به قول خودمون. یک سوالی هست که بیننده‌ای باز مطرح کردن، با سلام خسته نباشید، گفتن که اگر کسی وقت غسل کردن یه جاش خون بشه آیا غسلش قبوله یا نه؟ این ببینید دو حالت داره. یه حالتی این که حالا قبلا جای بدنش به هر حال خونی شده و خون هست روی پوست بدنش، میخواد بره غسل کنه، طبعا اول شرطش اینه که چیه این نجاست رو از خود دور کنه، یعنی میبایستی اول این رو بشوره پاک کنه، به هر حال حالا آثار این نجاست رو از بدنش دور کنه، بعد بره غسل کنه. خب اصل اینه، زیرا که شما اینجا دو واجب دارین. یک واجب همون برطرف کردن نجاست هست از بدن، هر نجاستی میخواد باشه، پس بعد از اون چیه حالا غسل کردنه، تطهیره و این میشه درست. اما اگه کسی غسل کنه به عنوان مثال بیرون، بعد آثار حالا خون رو بدنش هست، هنوز خونی که قبل از غسل کردن رو بدنش بوده، طبعا این باید برگرده و این رو چیه بشوره و به نیت استکمال غسلش به هر حال که غسلش کامل شد. این اگر که طول نکشیده باشه هنوز بدنش ترخیصه. اما اگر در حین غسل متوجه بشه حالا دستش خورد به هر حال به یک حالا چیزی در حمام و چی شد دستش خون اومد، درست داره غسل هم میکنه، این غسل تو اعضای اگر پایان یافته هست که غسلش درسته و این خون اومدن باعث ابطال غسل نمیشه، بلکه این نجس هست و پاک میکنه و میشوره و اینکه به هر حال میبنده و تموم شد. اما اگر قبل از غسل کردن و داره در حین غسل هنوز اون بدن رو نشسته، حتما میبایستی همون چیزی که در اول این مسئله بیان شد میبایستی شسته بشه، پاک بشه و بعد غسل بشه. حالا اگر که
به هر حال خون نیاز به پانسمان داره و پاک نمیشه. به این صورت حتما که میباید اون رو ببنده با این زخم رو، اینا مانعی نداره و میتونه ببنده و غسلش رو کامل کنه و به جای اون قسمت اگر آب نگرفته باشه میتونه تیمم کنه و تیممش هم درسته. تیمم همانند تیمم یعنی 2 ضربه هست، یه ضربه برای صورت، یه ضربه برای 2 دست، به نیت مباح گرداندن عبادات برای خودش و این درست هست و صحیح هست و مانع ایجاد نمیکنه. بله. این سوالی که باز بیننده فرستادن فرمودن که حالا من برای چند بار میگه این سوال رو مطرح کردم اما نرسیده، کلماتی نوشتن کلمات مانند حالا کلمه طیبه و کلمه لا اله الا الله و اینها و شهادتین به هر حال تو منزل بنویسین رو پارچه یا اینکه تابلوهایی باشه یا اینکه پشت ماشینمون بذاریم، اینها آیا این صحیح هست و جایز است یا نه؟ اگر بگیم درست نیست شاید طبعا بهتر باشه یا بگیم که حداقلش از کراهت خارج نیست، یعنی نوشته. اولا این که قرآن چنانچه خودش توصیف کرده هدی للمتقین هست، یعنی هدایت کننده اهل تقوا هست، اهل مؤمنان و مسلمانان هست. یعنی قرآن خودش اصلا چیه؟ بیانگر راهی است که من شما را به سعادت ابدیت میرسونه. قرآن برنامه زندگی است، قرآن دستورات، قرآن قانون که به هر حال در زندگی ما چطوری رفتار کنیم، چطوری زندگی کنیم، چطوری با خدای خودمون باشیم، چطوری با خودمون باشیم، چطوری با دیگران باشیم، تعاملمون با اینها چطوری باشه. اصل قرآن اینه، در عبادت هست، چطوری خدا رو بپرستین، چطوری خدا رو بشناسین، عبادت خدا چگونه انجام بدین و همچنین دستورات اون چیزی که در دنیا شما بیش نیاز دارید در احکام، حالا این کارها جایز هست، این کارها جایز نیست و اخلاقیات هست که اخلاق شما میبایستی شما چطور باشه در این اموره. حالا فکر کنید شما بیاید اینو بنویسید روی دیوارتون، به هر حال دیوار اتاقتون رو بچسبونید، آیا این هدف رو داره دنبال میکنه؟ کسی بخواد عمل نکنه یا بخواد پشت ماشینش رو بنویسه. پس هدفی که قرآن داره دنبال میکنه، هدف از قرآن برای ما اومدن چیزی دیگریه. پس از این جهت پس درست نیست، بلکه قرآن یک برنامه زندگی است که انسان در تعامل با خداوند عزوجل، نحوه عبادتش و شناختش و همچنین تعامل فیما بین و افراد جامعه، این دستوراتی است که ما داریم بایستی از قرآن بگیریم. پس قرآن نوشتن این هدف رو نمیرسونه و صحیح نیست. این اولا. ثانیاً از نگاه از عقیدتی بخوایم نگاه کنیم، میگیم چرا میخواد بنویسین؟ میبینیم که خیلی از منزل‌ها دم در ورودیشون رو اینو نوشتن و این یکاد الذین کفروا لیزلقونک بابصارهم لما سمعوا الذکر. خب یعنی چه؟ یعنی نزدیک بود به هر حال شما رو چشم زخم بزنن یا چشم بزنن یا حسد بورزن، اگر که نه اینکه خب منظور از نوشتن این آیه و یعنی بالتحدید این لفظ و این یکاد الذین کفروا لیزلقونک بابصارهم لما سمعوا الذکر، این که اونا رو حفظ کنه از به هر حال از حالا چشم زدگی و اینا، چشم بد. اگر بخواد این هدف دنبال کنه، باز این مشکل خاصی داره که انشالله بعد از بیان برنامه این دنبال خواهیم کرد. لا اله الا الله، لا اله الا الله. با سلام مجدد خدمت شما بینندگان عزیز محترم، برمیگردیم به مطلبی که به هر حال داشتیم و اون نوشتن آیات و کلمات به هر حال قرآنی بر روی دیوار و به هر حال در لوحات و معلق کردن و این که خود قرآن رو گذاشتن در ماشین و از این مسائل، آیا این جایز هست یا نه؟ اولا اینکه نسبت به هدفش صحبت کردیم که گفتیم این هدف رو دنبال نمی‌کنه که
به خاطر اون قرآن نازل شده که همون هدایت بشر هست. ثانیاً مسئله اعتقادی هست و آن این که خداوند در قرآن به ما دستور بده، یعنی اصل دین داره ما رو فقط به خداوند عزوجل متصل میکنه. این که هر چیزی که شما رو به هر حال مانع بشه از اتصال شما با خداوند عزوجل و این که این خداونده که به من و شما به هر حال هر توفیقی میده و هر چیزی که هست و هر تقدیری که هست از طرف خداوند عزوجل و اون چیز صورت میپذیره، تمام استعانت من و شما، کمک خواستن و کمک کردن، تمام اینها برمیگرده به همون کلمه توحید. اگر قرار شده چیزی این رو منصرف کنه از این امر، میشه حرام و غیر جایز و غیر مشروع و میشه بگیم که درش گناه هست. پس اگر منظور از نوشتن این آیات و اینها منظور اینه که این آیات یا این لوحه‌ای که اینجا آویزون شده داره چیکار میکنه؟ چشم بد رو از شما دور میکنه، مانع از رسیدن چشم بد میشه، مانع از به هر حال از ارواح شریره میشه، مانع از این بدی ها میشه که شما شاید بهتون برسه از طرف دیگران. ببین اون کسی که اینها رو از شما یعنی صرف میکنه، دور میکنه، در اصل خداوند عزوجل، اما صاحب منزل، اون کسی که این رو معلق کرده، در اصل به این فکر هست، به این اعتقاد است که اون چیزی که آویزان کرده اون رو باز میداره، اون رو براش به هر حال اون رو محافظ ایشون هستن، این رو خداوند رو، یعنی این شی ایشون رو بدیلشون دور خواهد کرد. ببینید تعلق قلب و فکر و اراده و ایمان به چی؟ به غیر از خداوند عزوجل، به شیئی که حالا ما به دست خودمون اون رو ساختیم. حالا فرق نمیکنه این مجسمه باشه، این درخت باشه، این شما آیه رو بنویسین، منظور خود آیه نیست، خیلی منظور اون لوحه هست که شما نوشتین درش. برای خود آیه ببینید هیچ احدی، هیچ عالمی نگفته که گذشت. ببینید ما مکلفیم که از کارهای صبحگاهان و شامگاهان رو بخونیم تا اینکه به هر حال چنانچه در احادیث اومده و رسول الله فرموده کسی که آیت الکرسی در صبح بخونه از شیطان نمیتونه بهش نزدیک بشه تا شام، و کسی که شب بخونه تا صبح شیطان نمیتونه بهش نزدیک بشه. رسول الله اینو نفرمودن که اگر کسی قرآن بالای سر خودشو بذاره، و نفرمودن که اگر آیت الکرسی بنویسه بالای سر خودشو بذاره، و نفرموده که اگر این آیه رو بذاره تو ماشینشو بذاره از این خطرات در امان خواهد بود. نه، بلکه خوندن اون، تلفظ کردن اون عبادته، اذکار خوندنش هست که انسان رو حفظ میکنه. اون چیزی که ما در حال تعلیم داده شدیم، اون چیزی که به ما میگن و اون چیزی که احادیث به ما گفته، یعنی انجام دادن خوندن اون اذکاری است که انسان رو حفظ میکنه. نه اینکه ما اون رو بنویسیم روی دیوار بذاریم، یعنی که بنویسیم تو ماشین اون بذاریم، یعنی که به هر حال بخریم و این رو بذاریم. نه، این تجارته. خب افرادی به هر حال برای اینکه حالا پولی کسب کنن، خطاط هستن، اینا درآمدی داشته باشن، چیزایی رو مینویسن و خب قیمت هم میذارن روش و چیزی هم نصیبشون میشه، فکر کنن که کار خوبی دارن انجام میدن. اما از نگاه اعتقادی برای من و شما این درست نیست و این صحیح نیست. پس نوشتن اون در شریعت امر مرغوب نیست که انسان بخواد بنویسه و به هر حال در منزلش آویزان کنه، بلکه خواندن اون اصل هست و در قرآن تدبر، تفکر کردن و به معانیش فکر کردن و چی از ما میخواد خداوند در این قرآن، در این آیه داره چی رو میرسونه. خب اینها لازمه که ما دربارش فکر کنیم و این صحیح است. نه این که ما بخوایم اون رو بنویسیم و آویزان کنیم و فکر کنیم که کار درستی داریم انجام میدیم. نه، این صحیح نیست. والله اعلم. بله، خواهری هستن که ایشون نوشتن دختری هستم که دچار عفونت زنانه هستم با توجه به پیگیری مکرر نزد پزشکان، اما همچنان این ترشحات عفونی هست و دوام داره، اما من با این صورت دارم نماز هم میخونم. آیا نماز من قبول هست و یا نه؟ و اینکه من نماز نخونم و مسائل. بله، نه، نمازتون حتما میبایستی بخونید، عبادتتون رو انجام بدید. این عفونت فرق میکنه، این به منزله عبادت، این منزله عادت ماهیانه به حساب نمیاد که بگیم حالا شما به هر حال
عباداتی بر شما ممنوع هست و اینا، نه. معمولا از اونجایی که این عفونت ها از مجرای همون عادت ماهیانه هست و از رحم هست و از مجرای رحم هست، این حکم نجاست و حکم بول به خودش نمیگیره، بلکه علما، اکثر علما بر اینن که این نجس نیست و حکم نجاست به خودش نمیگیره. انسان میتونه به هر حال خودشو حالا پاک کنه تا از بدبویی اینها به هر حال دور باشه و میتونه عبادت خودشو بخونه و عبادتشو انجام بده و وجود این به هر حال مانع نمیشه. حالا بعضی از علما هم گفتن که بعضی‌ها در مقابل اینها که نه حکم حالا بول داره، یعنی این که انسان این رو بشوره حتی اگر حکم بول هم داشته باشه، بنابراین اینها این فقط شستنش لازم است، اما غسل واجب نمیکنه. شستنش هست، حالا محلی که اصابت کرده، لباسی که اصابت کرده، انسان اون رو میشوره، تمیز بکنه، بعدم چیه؟ به هر حال خودشو محکم میبنده و نمازشو ادامه میده. حد اکثرش اینه، بیشتر از این نمیتونه باشه که حالا انسان نمیخواد عبادتشو انجام نده، عبادتو نخونه، نمازشو به جا نیاره. نه خیر، نمازشون براشون واجب هست، نماز براش لازم هست، میبایستی بخونه و حد اکثر حکم سلسل بول میگیره، حکم مستحاضه میگیره، بیشتر از این نیست که. و انسان خودشو میبنده و این انجام میده، عبادات خودشو به عباداتش میپردازه و حتی به هر حال هم بستر شدن با همسر مانعی نداره و جایز هست و عبادات هم قضا نداره، بلکه عبادات در زمان خودش، در مسجد باشه، در منزل باشه، در هر جا باشه، انسان میتونه بخونه و هیچ مشکلی هم نداره و صحیح است. یک سوالی که باز یکی از خواهران نوشته، یا اینکه یک سوالی داشتم که ظاهرا این سوال به نظر من قبلا اومده بود برای ما، که اگر کسی به خاطر زنش از مادرش دست برداره، اون رو ترک کنه، خیر چی هست؟ خب حرام دیگه، جایز نیست که. مادره. رسول الله صلی الله علیه و آله ازش میپرسن بهترین یا افضلترین کسی یا بهترین کسی که یعنی مصاحبت شما بر اون لازم هست چه کسی؟ یعنی اولاترین کسی که شما میبایستی باش خوبی کنید و باش همراهی کنید چه کسی هست؟ یه حق کدام سنگین تره؟ میگه حق مادر. بعد ازش میپرسن میگه مادر. بعد ازش میپرسن میفرمایند مادر تا 3 بار. بار 4 میگه پدر. یه چیزی که هست باید بیشتر بهش اشاره کنه. ببینید هر کسی در هر جای و منزلتی داشته باشه خب حق خودش داره. همسر درسته که حالا نفقه اینها بر شما واجب هست، سرپرستی اینا برای شما واجبه، به هر حال حقوقی دارن، اما حقوق این مانع از ادای حق والدین نباید بشه. آخه مادر حق خاص خودش داره، واجباتی مادر حق به هر حال بر گردن ما هست در قبال اینا، اما این باعث نمیشه که ما حق به هر حال همسر و اینها رو با ضایع کنیم یا برای فرزندان رو ضایع کنیم. یعنی هر کسی، میخوام خدمتتون عرض کنم که هر کسی در هر رتبه‌ای باشه حق خاص خودش داره، بدون اینکه بخواد حق دیگری رو چی ضایع کنه. نباید این حق سبب بشه که حق دیگری رو ضایع بشه. زن حق نداره که به مرد به شوهرش فشار بیاره که شما مادرت رو از خودت دور کن، مادرت رو به هر حال ببر جای دیگه، مادرت پیش ما نباید باشه. نه خیر، مادرش باش هست و با او هست. حالا ایشون نمیتونه کار مادرش انجام بدن، اون مرد خودش هست که کار مادرش باید انجام بده. میگم مثلا لباسش نمیشوره، مادر اون مرد وظیفه داره که لباس مادرش رو بشوره اگر مادرش افتاده است. به اون مثال میگم اگر زنی نتونه با همسرش همکاری کنه در این مسائل دیگه، والله من نمیدونم. پس زن حق خاص خودش داره و به هیچ گونه نمیتونه، به هیچ وجه نمیتونه و که حق دیگری رو پایمال کنه، حق پدری رو، حق مادری رو به هر حال میخواد ساقط کنه، نمیتونه و این حق نداره و این صحیح نیست، بلکه مادر افضل تره. و حتی اگر قرار شد اختیار کنه انسان، طبعا مادرش باید اختیار کنه، واجب دیگه براش، درسته؟ ایشون فقط حق نفقه داره، حق همسری و اینا، بیشتر از این که نداره.
و نبایستی حق مادر رو ضایع کنه و همچنین در قبالش مادرش هم حق نداره که به هر حال ایشون فشار بیاره، بهش فشار بیاره که خانمش رو ببره جای دیگه و با مادرش مثلا زندگی کنه، کاری به همسرش نداشته باشه. مادرم این حق نداره، چه اونم حق خاص خودش داره، همسرم حق به هر حال همسری داره بر گردن این شوهر. پس نه مادر نه پدر نمیتونن ضربه بزنن به هم زن پسرشون و حقش رو بخوان ضایع کنن و نه هم این خانم میتونه که حق اونا رو ضایع کنه و همچنین شوهر نبایستی به هر حال خودش اجازه بده که به زنش فشار بیاره که حق پدر و مادرش رو بخوان چیکار کنن، به هر حال ضایع کنه. نگفته نماند که حق پدر و مادر برای مرد یعنی سرپرستی اونها. ببین سرپرستی والدین به عهده مرده، نه مثل زنش که بخواد بگیم سرپرستی پدر و مادرش به عهده اوست. نه، اینجاست که فرق میکنه. یک سالی که باز حالا ببین کوتاه هست، نخوندن نمازهای سنت چه حکمی داره؟ خب شما خودتون میفرمایید که نماز سنته. بله، یعنی خوندنش سنته، پس نخوندنش ثواب گیرت نمیاد. سنت یعنی چی؟ سنت اینه که اعمالی که شما انجام بدین درسته، بدون بگیم که حالا حکم وجوب، بدون اجبار انجام بدین که در مقابل ثواب میبرین و اگر هم انجام ندادین ثواب گیرت نمیاد. این مستحبه، این سنته. سنت اون چیزی که رسول الله صلی الله علیه و آله برش مواظبت کرده و در بیشتر ایام طول حیات زندگی مبارکشون چیکار انجام میدادن. مثلا ما ببینید روزای سنت داریم، روزای 6 شوال داریم، درسته، روزای دوشنبه پنجشنبه داریم، روزای عرفه داریم، روزای 9 و 10 محرم داریم. روزای سنتی به عنوان مثال. نمازهای قبلیه داریم، نمازهای بعدیه داریم، درسته، نماز قیام شب داریم، نماز ضحا داریم. همین بازم نمازهای چیه؟ سنت هست. نماز تطوع داریم، کسی بخواد تطوعا لله تعالی نماز بخونه، حالا هر چی میخواد بخونه به عنوان مثال. این ما داریم، همین اینا سنته. مکانت سنت برای واجب ببینید مثل مقدمه و به هر حال خاتمه هر مبحثی است و در احادیث اومده که وقتی که اعمال انسان وزن میشه و عباداتی وزن میشه، واجبات انسان، واجباتی و تکلیفی که داشته در آخرت وزن میشه، اگر طبیعی است که انسان در عباداتش به هر حال مشاکلاتی براش پیش میاد، اشتباهاتی پیش میاد، براش فراموشی پیش میاد، اینجاست که خداوند میفرماید که نگاه کنید بنده من ببینید سنتی داره از جنس اون نماز، مثلا از نمازی که میپسنده نماز سنت و اینا داره، اگر کم داشت از این سنت ها میگنن براش، چیکار میکنن؟ براش کامل میکنن. حالا کسی که این سنت رو نخونده باشه چی؟ خب بدهکار دیگه، درسته؟ اعمالش یعنی کم میشه، اعمالش سبک به حساب میاد. پس خوندن این بهتر هست و اولاتره و انسان سعی کنه که سنت های رسول الله صلی الله علیه و آله رو به نحو احسن انجام بده تا اینکه اجر و پاداشش براش نوشته بشه. انشالله ظاهرا ما وقتمون به پایان رسیده در این برنامه. تا برنامه بعدی همه شما را به خداوند بزرگ میسپارم. سبحانك اللهم بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.